خب فکر کنم رسیدیم قسمت چندم، یکم، دوم، سوم، چهارم. تو این قسمت میخوایم کراولر بنویسیم و کراولرمون هم ساده ترین کراولریه که میتونین تو زندگیتون ببینین. پس میریم که بنویسیمش. اوکی. خب تو قسمت قبلی گفتم که برنامه که مینویسیم باید ماژولار باشه، پس میریم ماژولار بنویسیمش. مشکلی که داشتیم این بود که کرالر رو باید تو فایل کرالر بنویسیم. این الان سرچ داد پای بیشتر. اینو رایتش میکنیم که درست کار کنه. خب پس من اینو تغییر نام میدم به search.py و یه دونه برنامه دیگه میذارم به نام crawler.py. خب میایم اینجا میخوایم لینک های یه دونه سایت رو برداریم. لینک های یه سایت چجوری برداشته میشه؟ ما یه ریکوست داریم تحت عنوان get http ریکوستیه که یکی از متدهای معروفیه که به نام get میشناسیمش. شاید هم get. تو حالت پیش‌فرض تمام مرورگرها و ابزارهای مثل کرل از get استفاده میکنن. الان این صفحه رو میبینیم وقتی که اینتر میزنیم یه ریکوست get فرستاده میشه و محتوای صفحه برای ما نمایش داده میشه. همین اگه کرل کنیم میبینین الان همین دیتای HTML که اینجا داره به ما نشون میده رو با همین قالب اینجا نمایش میده. خب حالا بحثی که داریم اینه که بیایم اینو کرولش کنیم. میریم توی crawler.py. من کتابخونه ریکوست رو میخوام و از کتابخونه بیوتیفول سوپ ماژول چی میخوام؟ بیوتیفول سوپ. اوکی، بیوتیفول سوپ از BS. اینجوری راحت‌تر میتونم باش کار کنم. و حالا چیزی که میخوام اینجا چیه؟ یه URL که URL اولیه اینیشیاله که توی اون بخشی که اونور داریم اینو بهش میدیم و اینجا به همون لینک هایی که تو این صفحه است رو تحویل میدیم. بحثی که هستش اینه که ممکنه اینا ریلیشنال باشن، یعنی این اینطوری نباشه. این توی hrefش فکر میکنم حتی تو حالت عادی هم همینطوری باید تعریف بشه. بذاریم کرلی که قبلا کردیم و نشون بدیم. نگاه کنین. نه اینجا نه، اینو من چرا کرل کردم؟ این مال آخرین باری بود که شروع کردیم این کار رو کردن. خب بذاریم این دوباره کرلش کنیم. خب نگاه کنین این توی href داره میگه که اسلش سیزن 3 اسلش سیزن 2. پس این لینکی که به ما نشون میده href ادامه این میاد بایند میشه. یعنی مثلا پیکی بلایندرز، بعد من href مثلا href میذارم چه میذارم اسلش فروزی، این میشه آخرش اسلش فروزی. میخواین حالا ما اینسپکت هم باز کنیم اینو یه نشونتون بدم، خیلی پیچیده نیست. اینجا اینو باز میکنیم. خب اینجا یه اضافه میکنیم برای خودمون. href رو میذاریم مساوی با فروزی و بعدم میبندیمش. اینجا میگیم فروزی. خب نگاه کنین الان یه فروزی بالا اضافه شد که اگه لینکشو نگاه کنین اون پایین و من بازش کنم که میگه این وجود نداره احتمالا، این لینک این بالا فروزی، صفحه‌ش هم ایرانیه چی شده. خب اوکی. پس چیزی که داریم فهمیدیم اینه که میاد اینو ادامه اون بایند میکنه. خب بریم سراغ این که اینو کرال کنیم. این لینک رو میذاریم فعلا به عنوان URLی که کراولر میگیره، ولی در کل اینطوری نیست. باید اولا کراولرمون رو توی فانکشنال بنویسیم، تو قالب فانکشنال بنویسیم، چون که اون قراره این فانکشنال رو کال کنیم.
پس میایم اینجا میگیم که def اینجا ما یه سری لینک میخوایم، میگیم کراولر لینک لوک اپ. خب و یه لینکی بهش میدیم که با این لینک بره نگاه کنه. تو مرحله بعدی میایم میگیم که خب حالا که این لینک ها رو خواستیم نگاه کنیم، میایم چیکار میکنیم؟ یه ریکوست میدیم، ریکوست گت میدیم، ریکوست مساوی با ریکوست دات گت و لینک رو بهش میدیم. توی حالتهای پیچیده تر حالا اینجا میتونه هدر داشته باشه، میتونه چیزای دیگه داشته باشه، ولی معمولا همین جواب میده. حالا برای اینکه بعدا بتونیم بهتر استفاده کنیم اینا رو بعدا روش قرار میدیم. اوکی. و متنی که توی این صفحه داشتیم، چیزی که اینجا توی کرل بهتون نشون دادم، این متن رو میخوایم در بیاریم که بعد بریم به سوپ اینجا بیوتیفول سوپ و ازش استفاده کنیم. بذاریم تا همینجا رو توی اینترپریتر نشونتون بدم چجوری کار میکنه. requests are مساوی با request get این بابا. اوکی. الان اومد r.text رو اگر وارد کنیم یه استرینگ با ما برمیگردونه که حاوی اطلاعات HTML اون سایتیه که داریم میخوایم کرالش کنیم. اوکی. خب پس ریکوستمون میشه این. حالا سورسمون میشه برابر با request.text. پس یعنی این request.textمون میشه سورسی که میخوایم و سوپ یه اسم متغیر معروفه برای چیزایی که برای بیوتیفول سوپ ساخته میشه مساوی BS سورس و حالتش هم بذاریم روی html.parser. اینا آرگومنت های خود بیوتیفول سوپه. حالا هر مدلی اگه خواستین خودتون شخصی سازی کنین میتونین داکیومنتش رو بخونین و ببینین کدوم حالت براتون مناسب تر. اوکی. ما خیلی چیز عجیب غریبی نمیخوایم. میگیم a tags مساوی soup dot find all a tags a میره کل تگ های a رو پیدا میکنه برای ما. بذاریم این برم بذاریم ببینیم. from bs4 اینا قبلا اینجا زده باشم هزاران بار. خب و سوپ مساوی bs r.text و html.parser. این اشتباه شد. خب این soup.find all a و اگه ببینید این شکلی توی تمام این صفحه ها این تگ پرنت دایرکتوری که توضیح دادم اولیه. پس ما اگر اینو حذف کنیم عملا کارمون حل میشه. اوکیه. و خب حالا اون آخریه رو میذاریم باشه، مشکلی نداره. بعد یه دونه یه URL داریم که این به این شکل بایند میشه که اون URL بالا به علاوه این دیتایی که اینجا توضیح دادم مثل همین چیزی که خودمون دستی تعریف کردیم. پس میایم میگیم for a tag in a tags و بعد میگیم چیکار کن. یه دونه لیست URL میخوایم. میگیم نیبرز رو بیا برگردون. نه نیبرز من خیلی دوست ندارم ولی خب احتمالاً باید بذاریم چون منطقی ترین حالتش همونه. املاشو کمی یادم میره همیشه. بریم اینو پیدا کنیم. نیبرز. توی لینوکس اگه اینو سلکت کنین بعد اینجا میدل کلیک بزنین براتون میاد. بابا چرا نمیاد؟ یه بار اومدیم بالواز زدیم.
6 بوده ولی معمولا باید بیاد. خب نمیاد. اوکی. ما بعدا یه بار دیگه جا دیگه چک میکنیم ببینیم چرا نمیاد. نیبرز میشه مساوی با این for a tag in a tags که از یک شروع میشه، یعنی این اولیو نخون، از این 0 1 2 3 4 تا فلان از یک شروع کن، 0 رو نخون. این تگزی که از یک شروع میشه بیا و توی نیبرزش چی اضافه کن؟ متغیری به نام این هم باید DQ استفاده کنیم توش احتمالا. خب import from collection for DQ و اینجا میگیم این مساوی با DQ لیست و بعد میگیم بیا اپند کن. چی رو بهش اپند کن دقیقا؟ یه اف استرینگ اپند کن که اولش لینکه و المان بعدیش هم ای تگ قسمت href که این میاد دقیقا چی کار میکنه. بذاریم مرتب تر نشونتون بدم. اوکی اینو بذاریم توی دابل کوتس که با اون تداخل نداشته باشه. خب حالا بریم این و اینجا مثلا من صفرمی رو برمیدارم، نگاه کنیم اینه درسته و میگم که دات href اینجوری فکر کنم بهمون میده، نمیده. میگم که بیا اتریبیوت href رو توی این یه دونه نگاه کن و به من بگو. اگه دقت کنیم این sf1 اسلش بهمون میده که اسلش باز ادامه چیز بعدی. اوکی و حالا میام اینجا میگیم که خب ما اومدیم همه اینا رو تا href پیدا کردیم. نیبرز هم این یه دونه رو بهش اپند کردیم و میگیم ریترن کن نیبرز رو. خب حالا برای اینکه تستش کنیم میام اینجا، من یه بار دیگه پایتون رو باز کنم، توی همون دایرکتوری هستیم دیگه فکر کنم. آره اوکی. خب برای اینکه تستش کنیم میایم میگیم که از این کراولر رو سیو کنم فکر کنم. اوکی from کراولر import everything. خب اینجا اف استرینگش یه مشکل داره. آها این پاک شده بود. خب اوکی از کراولر همه چی رو ایمپورت میکنیم و بعد میگیم که پرینت کن لینک لوک آپ. این لینک چی داریم بهت میدیم؟ درست دقیقا همون چیزایی که میخواستیم رو برگردون. یه دیکیوی برگردون که اینا رو داره استفاده میکنه. خب حالا میریم توی کد search.py. بذارین این قسمت رو من اینجا پاوزش میکنم، بقیه‌اش رو توی قسمت بعد توضیح